تیتر اول امشب: صدا و سیمای جمهوری اسلامی مسئول نظارت بر محتوای فضای مجازی می شود. آیا مصوبه جدید مجلس به انحصار بیشتر صدا و سیما می انجامد؟ نسل طغیانگر می آید. نشریه صبح صادق سپاه نوشته نسل جدید ایرانیان معترض‌ترند و حکمرانی بر آنها به راحتی نسل‌های قبلی نخواهد بود. و چطور اندازه نیروی دریایی چین بی سر و صدا از آمریکا هم بزرگتر شد؟ آیا پکن بر برتری نظامی آمریکا در آبهای آزاد پایان می‌دهد؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. با تصویب مجلس صدا و سیمای جمهوری اسلامی مسئول نظارت بر تولید آثار حرفه‌ای در فضای مجازی شده. این مصوبه در پاسخ به ایراد شورای نگهبان بر بودجه 1400 بود. بنابراین اصلاحیه سازمان تنظیم مقررات صوت و تصویر فراگیر یا همون ساترا وابسته به صدا و سیما مسئول صدور مجوز این گونه تولیدات و نظارت بر اونهاست. صدا و سیمای جمهوری اسلامی نه تنها رادیو و تلویزیون رو در انحصار داره که حالا قانونگذاران سعی دارن این انحصار رو به فضای مجازی هم گسترش بدن. در طول برنامه به کمک تیمی از زبده‌ترین کارشناسان خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین آلمان. آقای مهرابی، همین حالا هم صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران انحصار گسترده‌ای در پخش محصولات تلویزیونی و رادیویی داره. نه فقط تلویزیون و رادیوی سنتی، حتی رسانه‌های تلویزیونی اینترنتی. الان این مصوبه جدید چه امکانات بیشتری، چه نظارت بیشتری داره به صدا و سیما میده؟ اصل تاکید بر انحصار صدا و سیما در واقع موضوع جدیدی نیست و حتی صدا و سیما با استناد به این موضوع از ایجاد شبکه‌های کابلی در خوابگاه‌های دانشجویی هم جلوگیری کرده. سال گذشته هم قوه قضاییه در این باره در واقع بخشنامه‌ای را صادر کرده بود که مورد اعتراض دولت واقع شده بود و در واقع به لحاظ حاکمیتی میشه گفت که اتفاق جدیدی نیفتاده و نهادهای مانند مجلس و قوه قضاییه این حق رو برای صدا و سیما قائل بودن. درگیری دیگری که در این باره وجود داره موضوع بودجه است. یعنی الان عملا صدا و سیما بخشی از بودجه مربوط به این موضوع رو هم تصاحب میکنه و این باعث میشه که یک ساختار و تشکیلات گسترده تری برای این موضوع ایجاد بشه. همچنین این یک نوع رویه میشه که به هر حال بودجه بخشی از دیگر نهادها مانند شورای عالی فضای مجازی هم در اختیار صدا و سیما قرار بگیره و همینطور به مرور اختیارات اون نهادها به صدا و سیما منتقل بشه. به هر حال موضوعی که درباره‌اش سال گذشته بین دولت و قوه قضاییه هم درگیری وجود داشت. البته به هر حال این موضوع فعلا در قانون بودجه هست، هرچند قانون بودجه هم خودش به نوعی یک قانون محسوب میشه، اما قاعدتا نمایندگان طرح‌های دیگری رو هم دارن که این موضوع رو به شدت بیشتری ببخشن و رسمی ترش بکنن. ممنونم از شما. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار از برلین آلمان با ما. نشریه صبح صادق در یادداشتی هشدار داده نسل جدید ایرانیان طبیعتی معترض دارند و حکمرانی بر این نسل به راحتی نسل‌های قبلی نخواهد بود. این نشریه سپاه پاسداران در یادداشتی به اسم نسل زد و آینده ایران به تأثیر فضای مجازی در جهت‌دهی فکری و عقیدتی متولدان دهه‌های 80 و 90 خورشیدی پرداخته. این نسلی که به گفته این مقاله میتونه تهدیدی جدی علیه آینده نظام فرهنگی و حتی سیاسی کشور باشه. سعید پیوندی، جامعه شناس و استاد دانشگاه لورن از پاریس با ماست. آقای پیوندی، واقعا این فضای مجازی تاثیرش شگرف بوده بر میزان واکنشایی که مردم نشون میدن به سیاست‌های دولت. من یادم هست مثلا بچه که بودیم به ما میگفتن مدرسه حتی نگید در خانه VHS داریم، ولی الان به لطف این فضای مجازی خیلی ها آزادانه تر علیرغم همه فشارها در توییتر و اینستاگرام و جاهای دیگر مخالفتشون رو با حکومت اعلام میکنن. به نظر شما اشاره این نشریه سپاه هم به همین هست؟ حتما به همین هست. در حقیقت مسئله اصلی اینه که در ایران در حقیقت ما پیش از اینکه صحبت از یه نسل جدیدی بکنیم که یه طور دیگه زندگی میکنه یا سبک زندگی و تفکر دیگه داره، باید از حکومتی صحبت بکنیم که از دنیا
عقب مانده بوده و هر روز عقب مانده تر میشه. بنابراین این شکاف بین نسلی، شکاف بین حکومت و جامعه هست. در تفاوتی که در واقع به وجود اومده، دگرگونی شگرفی که اتفاق افتاده اینه که اگر در گذشته گردش اطلاعات به طور کامل در دست حکومت بوده و اون موفق می شده نظارت بکنه بر روندهای جامعه پذیری و گردش اطلاعات، این انحصار از دست حکومت خارج شده و دیگه حکومت مثل سابق نمیتونه شستشوی مغزی بده، همونجوری که خواست نسل جوانان تربیت بکنه. در نتیجه در واقع حکومت اون مراقبت و نظارت گذشته رو نداره و همینم نگرانش میکنه. اون چیزی که در جامعه شناسی ما بهش میگیم نهاد فراگیر، یعنی نهادی که تمایل داره به این که به همه در واقع زوایای زندگی افراد مسلط باشه و بعدشون مسلط در واقع نظارت بکنه. این نهاد فراگیر امروز دچار مشکل شده، دیگه کار نمیکنه مثل گذشته و برای همینم در واقع خطری که نشریه سپاه ازش صحبت میکنه شکاف برداشتن نهاد فراگیریه که دیگه نمیتونه مانند گذشته نظارت همه جانبه بر علیرغم همه تلاش‌های جمهوری اسلامی، ولی مثلا جایی در مقایسه مثلا با کره شمالی موفق نبوده در کنترل این جریان. به هر حال ایرانی‌ها به اینترنت دسترسی دارن، به ماهواره دسترسی دارن علیرغم همه مشکلات. فکر میکنید آیا این گردش آزاد یا دست کم نسبی آزاد اطلاعات میتونه پاشنه آشیل جمهوری اسلامی بشه؟ این شده. در حقیقت چرخش مهمی که در چند سال گذشته اتفاق افتاده اینه که الان ابتکار عمل در دست فضای مجازی و شبکه‌های اجتماعی، یعنی برخلاف گذشته که حکومت هر حقیقتی رو که می‌خواست به جامعه تحمیل می‌کرد، امروز در واقع در سطح کلان حکومت داره جواب میده به جامعه، حکومت داره در واقع پشت سر جوونا حرکت میکنه و بر همینم چرخشی که اتفاق افتاده و نشریه سپاه هم بهش اشاره داره، همین چرخش اساسی در رابطه قدرت در گردش اطلاعات بین جامعه و به خصوص جوونا و حکومتی که کنترل و نظارت سابقا از دست داده. سعید پیوندی، جامعه شناس از پاریس، ممنونم از شما. بعد از مدت‌ها بحث و مجادله، شورای عالی کار حداقل دستمزد کارگران برای سال آینده رو تعیین کرده. خیلی از فعالان و سندیکاهای کارگری میگن این دستمزد با میزان واقعی تورم و قدرت خرید کارگران تناسبی نداره. حداقل حقوق و دستمزد کارگران برای سال 1400 همونطور که می‌بینید 2,650,000 تومان اعلام شده. این رقم با در نظر گرفتن مجموع مزایا 39% بیشتر از پارساله. در سال‌های قبل هم حداقل‌ها همینی بود که روی تصویر می‌بینید. بیایید ببینیم که وضعیت تورم اما چطور بوده. این نمودار تورم در سال 99 که داره به پایان میرسه. اگر این نمودار رو با افزایش حداقل حقوق کارگران مقایسه کنیم، متوجه میشیم که افزایش حقوق کارگران چه نسبتی با نرخ تورم رسمی داشته. حالا بیاین رابطه بین افزایش هزینه تولید محصولات و افزایش دستمزد کارگران رو در نظر بگیریم. افزایش دستمزد کارگران در سالهای گذشته حدود 10% بوده و میشه گفت که این درصد امسال کمتر هم شده. افزایش دستمزدها در مجموع تاثیر چندانی در افزایش قیمت محصولات داخلی نداشته و گرانتر شدن کالاها عمدتاً به دلیل افزایش قیمت مواد اولیه و سایر هزینه‌های کارخانه‌ها و کارگاه‌ها بوده. حالا برای مثال در نظر بگیریم که یک خانواده 3 نفره کارگری در سال 1400 با حقوق متوسط 3.5 میلیون تومانی چه هزینه‌هایی دارند. اگر به این درصدهای فرضی نگاه کنیم، می‌بینیم که هر ماه با توجه به افزایش نرخ تورم و ثابت موندن دستمزد، وضع اقتصادی این خانواده‌ها بدتر میشه و مجبور میشن کمتر مواد غذایی بخرن، هزینه پوشاک رو به حداقل برسونن و بیشتر به حاشیه شهرها که خونه‌ها ارزان‌تر برن. همین چند روز پیش رئیس اتحادیه پیشکسوتان جامعه کارگری حسن صادقی گفته بود دستمزد کارگران و بازنشستگان فقط 37% هزینه‌های اونها رو تامین میکنه. هزینه‌های زندگی یک خانوار 4 نفره در سال 99 حداقل 6 میلیون تومان برآورد شده. اواخر تابستون هم رئیس کمیته دستمزد شورای عالی کار گفته بود نرخ حداقلی سبد معیشت حدود 8 میلیون تومانه. به همین دلیل برخی از فعالان کارگری میگن دستمزد کارگران باید بالاتر از خط فقر و دست کم 9 میلیون تومان باشه تا کفاف مخارج زندگی اونها رو بده. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم با ماست. آقای چاوشی، حالا بحث افزایش حداقل دستمزد یک نکته هست. نکته دوم این هستش که چقدر میشه این رو اعمال کرد با توجه به اینکه بالاخره بسیاری از کارگران در صنایع کار میکنن که الزاماً دولت نظارت چندانی در اعمال حق حاکمیتی برای میزان حقوق نداره. نکته جالبی بود. من بگم این حداقل دستمزد 2,650,000 تومانی قطعاً کمه و کفاف داشتن یه زندگی آبرومندانه تو شهری مثل تهران رو نمیده.
ولی مشکل این عدد نیست. این عددا رو میشه هی روی کاغذ برد بالاتر. امسال رشد 39% داشته، پارسال 26%، سال قبلتر 36%، ولی هیچ کس نیست که اعتقاد داشته باشه میانگین وضع کارگرای ایرانی تو این 3 سال بهتر شده. چرا؟ چون مشکل واقعی این نیست که یه نفر نمیذاره حقوق کارگر بیشتر بشه. مشکل اینه که یه کسایی، یا بهتر بگم یه ساختاری تو اقتصاد ایران شکل گرفته که نمیذاره درآمد کشور، تولید ناخالص داخلی کشور بیشتر بشه، برعکس روز به روز باعث کمتر شدن اون میشه. میانگین رشد اقتصادی ایران تو 10 سال اخیر 0 بوده. وقتی تو کشور ثروت تولید نشه، شما هر چی روی کاغذ عدد و رقم حداقل دستمزد کارگر یا کارمند رو ببری بالا، یا تبدیلش میکنی به بیکاری بیشتر یا تورم بیشتر. وقتی تو کشور ثروت تولید نشه، پول این افزایش حقوق اصلا از کجا میخواد بیاد؟ یا باید از پول نفت باشه که حالا که اصلا نداریم، ولی اگر هم داشته باشیم نتیجهش میشه سرکوب تولید داخلی و بیکاری بیشتر، یا باید پول بیشتر چاپ کنی که میشه تورم بیشتر. مشکل ما اینه که دولت به معنای عام کلمه اولا امکان تجارت با جهان رو از بین برده، از طرف دیگه با مداخله هایی که تو اقتصاد میکنه نمیذاره تولید تو کشور رشد کنه، و علاوه بر اینا خودش انقدر بزرگ و پرخرج شده که کسری بودجهش مهمترین عامل تورمه. اینا مانع ایجاد ثروت تو کشوره. حالا امسال حداقل دستمزد کارگرا رو 39% زیاد کردن، حقوق کارمندا رو هم یه مقدار بیشتر افزایش دادن. شک نکنید اگه تحریم برداشته نشه، سال بعد موج تورمی بعدی رو خواهیم داشت. اگر هم تحریم برداشته بشه و پول نفت بیاد تو اقتصاد، بیکاری شدیدتر رو خواهیم داشت. سپاسگزارم. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم، پایتخت ایتالیا با ما. شرکت بین‌المللی نفت و گاز فجیره ادعا کرده که مالک 2 میلیون بشکه نفتیه که آمریکا توقیف کرده بود. این شرکت اماراتی با ارائه مدارکی در دادگاه فدرال آمریکا گفته که در ماه ژوئن 2020 2 میلیون بشکه نفت خام رو از یک تأمین کننده عراقی ناشناس خریداری کرده و چند ماه بعد در اکتبر در همون سال همون 2 میلیون بشکه نفت خام رو به یک خریدار ناشناس چینی فروخته و آمریکا قبل از رسیدن این محموله به چین اون رو به دلیل نقض تحریم‌های علیه ایران توقیف کرده. بهزاد احمدی‌نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا در قبرس با ماست. آقای احمدی‌نیا، چقدر این تصویر رو برای ما بازتر میکنه که چه اتفاقی افتاد در باره این 2 میلیون بشکه نفت؟ سلام عرض میکنم خدمت شما. در ادعایی که مطرح کرده شرکت فجیره، اومده اسم شرکتی که ازش نفت رو خریده و اسم مشتری رو که قرار بوده نفت رو بهش تحویل بده رو حذف کرده. یعنی نگفته که از کی خریده و قرار بوده که به کی تحویل بده، فقط مدارکی رو که تایید کننده اینه که این نفت عراقه ارائه داده به دادگاه. خب میدونیم که مسیری که ایران برای مدت طولانی ازش داره استفاده میکنه، یکی از مسیرهای قاچاق نفتش که بتونه تحریم ها رو دور بزنه این هستش که بعضی از شرکت های عراقی رو باهاشون معامله میکنه که اینها تاییدیه هایی رو براش از وزارت نفت عراق جور میکنن و نفت ایران رو از نفتی که از میدان های مشترک به دست اومده مشخصات مشابه داره رو به اسم نفت عراق معامله میکنن. یه آیتم دیگه ای که هستش اینه که اون نفتکشی که این نفت رو رفته بارگیری کرده یک نفتکش یونانیه که عملاً میشه 5مین نفتکش یونانی که درگیر مسائل تحریم‌های ایران شده اخیراً و اسمش به بیرون درز کرده. خب میدونیم قبلا هم یه شرکت یونانی رو خود ایرانی‌ها مستقیما نفتکش‌هاش رو اجاره کرده بودن برای انتقال بنزین به ونزوئلا که خب توقیف شد. خیلی کوتاه میخوام ازتون بپرسم، به هر حال اگر کشوری مثل ایران با ترفندی، حالا در مورد این پرونده خاص ما که جزئیاتش رو نمیدونیم، اما با ترفندی به یه شرکت نفتکشی که پرچم کشور دیگر رو هم داره در واقع حمل میکنه بخواد نفتش رو بفروشه، آیا اون شرکت واقعا مسئولیت داره و چقدر میتونه بررسی بکنه که منبع اصلی این نفت از کجا بوده؟ خب مسیرهایی برای تاییدیه‌اش رو وزارت خزانه‌داری آمریکا اعلام کرده، گفتن که به هر نفتکشی که مشکوکین، به هر محموله‌ای که مشکوکین به ما اطلاع بدین، ما بررسی می‌کنیم براتون. اونهایی که اطلاع ندادن و خود وزارت خزانه‌داری بررسی می‌کنه به نتیجه میرسه توقیف میشن و بعضی‌ها رو هم خودشون اطلاع دادن، از جمله نفتکش آشیل هم ظاهراً خودش مشکوک شده، شرکتی که مالک نفتکش بوده مشکوک شده به محموله‌ای که حمل می‌کرده، چون 4-5 ماه هم متوقف مونده در فجیره. بعد به مقصد چین اعلام کردن که حرکت کن. وقتی که مشکوک میشه اعلام میکنه به وزارت خزانه‌داری آمریکا، اونها بررسی کردن. حالا به چه شکلی واقعا مشخص نیست، اینکه نمونه‌ای فرستادن آزمایش شده یا اینکه منابعی رو مشخص کردن یا مدارکشون رو فرستادن، اونا میدونستن که این مدارک جعلی بودنش رو فهمیدن،
به این شکل تعیین میشه و مسئولن به خاطر اینکه در دور زدن تحریم ها عملا دارن کمک میکنن. راهکار این که بخوان بفهمن که واقعا دارن چنین کار رو میکنن یا نه راهکار سخت و پیچیده‌ایه. برای همینم آمریکا این رو طراحی کرده که کسی اصلا سمت نفت ایران نره، کسی سمت معاملات مشکوک در حوزه نفت هم نره، همه برن سراغ شرکت‌ها و منابعی که کاملا روشون تسلط دارن، میشناسن و مطمئن هستن که تاییدیه دارن این منابع. بهزاد احمدی‌نیا، خبرنگار حوزه نفت از نیکوزیا در قبرس، ممنونم از شما. جلسه رسیدگی به اتهام جدید نازنین زاغری در شعبه 15 دادگاه انقلاب تهران برگزار شد. نازنین زاغری رتکلیف این بار به فعالیت تبلیغی علیه نظام متهم شده. محکومیت 5 ساله خانم زاغری به اتهام جاسوسی همین هفته گذشته رسما تموم شد. بردیا افشین همکارم اینجا در استودیو با ماست. با جزئیات بیشتر چه میدونیم؟ آیا امکان داره که حبس طولانی‌تری دوباره در انتظار او باشه؟ تشویش و اضطراب برای خانواده نازنین زاغری همچنان ادامه داره. قراره که طی 7 روز کاری این حکم تازه رو اعلام کنن. بنابراین این میتونه قبل از نوروز یا بعد از تعطیلات نوروز اتفاق بیفته. همونجور که اشاره کرده که به خاطر تبلیغ علیه نظام این حکم تازهش، حکم پیشینش که 5 سال محکومیت رو سپری کرده بود، به خاطر جاسوسی بود. اما شواهدی که ارائه شده شواهد تکراری سال 95 هم به اون ارائه شده بود. از جمله اونها مصاحبه خبری با شبکه تلویزیونی BBC فارسی و حضورش جلوی سفارت ایران به هنگام تجمعات اعتراضی سال 88 بعد از اون انتخابات جنجالی. این شواهد ارائه شده. وکیل خانم زاغری، حجت کرمانی، امیدواره که او تبرئه شه چون فرصت دفاع داشته. باید گفتش که به هر حال این سایه طرح اتهام‌های جدید همواره بالا سرش بوده از سال 96، ولی خب قبل از پایان محکومیتش شهریور ماه ایراد شد محکومیت‌های تازه‌اش. قاضی صلواتی اون رو ایراد کرد و بعدش هم جلسه اول رسیدگیش برگزار شد. چیزی که خوشبینانه است برای اونها، میگن که بالاخره این جلسه دوم رسیدگی به پایان رسیده، به ختم رسیده و حکم رو صادر می‌کنه. این جلسه به صورت مکرر برگزار نخواهد شد. گفته شده که جلسه بسیار آرام بوده و قاضی صلواتی گوش داده به دفاعیات وکیل و همچنین گوش داده به اظهاریه‌ای که خود نازنین زاغری خونده و واکنش بدی هم نشون نداده. اما با ریچارد رتکلیف صحبت می‌کردم، همسر نازنین زاغری، گفته که ممکنه وکیل خوشبین باشه اما او خیلی خوشبین نیست، چون که میگه که سابقه نداشته به زعم او که دادگاه‌های انقلاب کسی رو تبرئه کنه. بنابراین برای او مسئله اینه که این حکم چقدر، ولی که امیدوارن که حکم رو زودتر بدن و حکم سبک باشه. برای اونها این میتونه دستاورد باشه. ممنونم از تو. بردیا افشین همکارم اینجا در استودیو با ما. در تحقیق اینجا در بریتانیا معلوم شده که در دوران کرونا و قرنطینه مصرف مواد مخدر بیشتر شده. ماریجوانا در این مدت محبوب‌ترین ماده مخدر بوده. با وجود محدودیت‌های دوران کرونا و قرنطینه، قیمت مواد مخدر نه تنها بیشتر نشده بلکه حتی هیچ وقفه‌ای هم در توزیع پیش نیامده. به نظر در دوران کرونا ساقی‌ها حسابی هوای مشتریاشون رو داشتن. دکتر شهرام بختیاری، رئیس مرکز روانپزشکی و درمان اعتیاد دی از تهران با ماست. آقای دکتر بختیاری، در کشورهای غربی خب مصرف ماریجوانا در این سالها افزایش پیدا کرده. در ایران مواد مخدر دیگری هست که میدونم خیلی مصرف میشه. آیا این تجربه در ایران هم بوده که در دوران قرنطینه مصرف مواد مخدر بالاتر رفته باشه؟ با سلام و تشکر از دعوتتون. بله، در ایران هم کم و بیش به نظر میرسه همین الگویی که شما فرمودید در این تحقیقات در لندن انجام شده مشابه اون میشه دید و مصرف مواد مخدر نه تنها کاسته نشده، ممکنه که میزان مصرف بیشتر هم شده، منتها ممکنه ترکیب نوع موادی که استفاده میشه کمی تغییر کرده باشه. در ابتدای اون وضعیت کرونا ممکنه که به یک همونجوری که همه بیزینس ها به هم خورده، این بیزینس مصرف مواد هم یه وقفه کوتاهی داشته. حتما اون وقفه کوتاه اون در اون بحران اولیه بوده. منتها ما دیدیم که مراجعات بعد از اینکه یک کمی فضا آرومتر شد و مردم فهمیدن که باید که با کرونا چجوری برخورد بکنن، اون وقفه کمتر شد و بعد از اون لاکداون خیلی وسیع اولیه اغلب بیزینس هایی که میتونستن کار بکنن دوباره برگشتن به بازار کار، از جمله مصرف
مواد و ترافیک مواد، خرید و فروش مواد، به نظر میرسه که از خیلی زود دوباره برگشت به وضعیت عادی و حالا همونطور که در این تحقیق اومده حتی ساقی‌ها از طریق فضای مجازی تونستن که مواد رو بفروشن یا اینکه از به شکلی با رعایت فاصله اجتماعی یا عرض کنم که با زدن ماسک یا با همینطور کارتخوان یا بانک به بانک برای پرداخت ها این کمتر از پول نقد استفاده شده، ولی این ترافیک انجام شده و این مواد بوده. ما در اون ابتدا به خاطر اینکه دیدیم که الکل رو به عنوان راهکاری برای جلوگیری از کرونا مطرح شده بود، مقداری مصرف الکل خیلی بالا رفت و خیلی ها فکر می‌کردن اگر مصرف خوراکی داشته باشن اوضاع بهتر خواهد بود براشون و احتمال کرونا کمتر میشه درشون. که بعد ما یه پیک زیادی داشتیم از الکل ولی بعد کم شد. بعد کم کم رفته به سمت مواد روانگردان بیشتر. درسته. ممنونم از شما دکتر شهرام بختیاری، رئیس مرکز روانپزشکی و درمان اعتیاد دی از تهران با ما. تصاویر زنده داریم از مرکز لندن، احتمالاً در جریان باشید. یک مأمور پلیس بریتانیا که به ربودن و قتل زنی جوان در جنوب لندن متهم شده، تظاهراتی الان در بیرون پارلمان بریتانیا در اعتراض به رفتار پلیس اسکاتلند یارد در جریان هست. این زن جوان تقریباً 11 روز پیش، 3 ماه مارس، داشت از جایی به خانه‌اش باز میگشت که در میانه خیابان ربوده شد و بعد جنازه او پیدا شد. حالا مشخص شده که کسی که او رو ربوده و کشته بوده ظاهراً یک مأمور پلیس بوده. فشارها بر اسکاتلند یارد بسیار افزایش پیدا کرده و بعضی از سران احزاب و مردم خواستار استعفای کمیسر عالی پلیس بریتانیا اسکاتلند یارد شد. تصاویر زنده رو می‌بینید از نزدیکی پارلمان در مرکز لندن. نیروی دریایی چین که تا همین چند سال پیش پیش از آمریکا عقب‌تر بود، حالا بزرگترین نیروی دریایی جهان شده. چین از سال 2015 تعداد و قدرت شناورهای دریاییش رو افزایش داده و گفته میشه که ممکنه همین الان هم از این نظر از آمریکا پیشی گرفته باشه. آمریکا الان 297 کشتی جنگی داره و چین 360 تا. توی این جدول پشت سر من میشه تعداد شناورهای جنگی چین رو در طول سالهای قبل، دست کم از سال 2000 به این ور، حالا و همینطور پیشبینی مربوط به سالهای آینده رو در مقایسه با آمریکا دید. توان ناوگان نظامی چین در سالهای اخیر 3 برابر شده و احتمالاً با توجه به افزایش بودجه نظامیش ممکنه آمریکا در قدرت دریایی از چین عقب بیفته، هرچند که در حال حاضر در زمینه‌هایی مثل تعداد تفنگداران دریایی و همینطور موشک‌ها و زیردریایی‌ها جلوتره. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ماست. آقای ندیمی، باورش کمی دشوار هستش که چین در زمینه دریایی، نیروی دفاعی دریایی، از قدرتمندترین کشور جهان در زمینه نظامی پیشی بگیره. بله، دورنمای استراتژیک چین احیای عظمت این کشور تا سال 2049 و برای این کار این استراتژی لازمش تقویت توان ارتش این کشوره، از جمله تقویت نیروی دریایی این کشور تا حدی که از مواردی حتی برتر از آمریکا باشه. همونطور که فرمودید تعداد ناوهای این کشور، تعداد زیردریایی این کشور به سرعت گسترش پیدا کرده و از نظر تعداد کلی از آمریکا هم جلو زده. الان چین داره دو ناو هواپیمابر جدید میسازه و همینطور هم 2 زیردریایی اتمی جدید میسازه. اینطور تحلیل میشه که در سال 2030 تعداد زیردریایی جدید اتمی چین به 6 فروند برسه. در نظر داره چین که نقش خودش رو در اقیانوس آرام گسترش بده و همینطور در اقیانوس هند هم در سال اخیر توسعه زیادی دیدیم. از نظر توان نظامی نیروی دریایی چین داره در پاکستان پایگاه درست میکنه، در جیبوتی پایگاه داره و انتظار این هستش که توان نظامی چین در طی سالهای آینده تا حد خیلی قابل توجهی بالا بره. با افزایش بودجه این کشور همینطور توناژ ساخت کشتی در چین هم به سرعت در حال افزایش هستش و همینطور چین امکان ساخت زیردریایی اتمی رو به سرعت داره بالا میبره.
ممنونم از شما. فرزین ندیمی، کارشناس مسائل نظامی و دفاعی از واشنگتن دی سی با ما. قبل از پایان برنامه دوباره بریم به مرکز لندن، میدان پارلمان، جایی که تظاهرات گسترده‌ای در اعتراض به رفتار پلیس با معترضان که دیشب در اعتراض به کشته شدن یک زن جوان به اسم سارا اورارد توسط یک مأمور پلیس اسکاتلند یارد صورت گرفته بود تجمع کردن و دارید این تجمع رو می‌بینید. تعدادی از رهبران احزاب مختلف به خصوص حزب لیبرال دموکرات اینجا در بریتانیا خواستار استعفای کمیسر عالی اسکاتلند یارد شده به خاطر نحوه برخورد پلیس با معترضان دیشب در مرکز لندن. خانم اورارد تقریباً 11 روز پیش، سوم ماه مارس، از بیرون به خانه‌اش باز میگشت که توسط کسی که مظنون هست و الان در بازداشت پلیس هست ربوده شد و جسد او کمی پیشتر پیدا شد. تصاویر زنده رو می‌بینید از میدان پارلمان در مرکز لندن. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.